درود و مهر به همه شما عزیزان. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و لبی خندون و دلی شاد داشته باشید. اینجا کانال رازه و امشب بلندترین شب ساله، شبی که ما ایرانی ها قرن‌هاست دور هم میشینیم، انار و هندونه میخوریم و قصه پدر بزرگ و مادر بزرگامون رو گوش میدیم و طبق یک رسم قدیمی دیوان حافظ رو باز میکنیم تا ببینیم این شاعر شیرازی برای دل امشب ما چه پیامی داره. یلدا فقط طولانی ترین شب سال نیست، یک مکس دست جمعیه برای اینکه وسط شلوغی های روزها کنار هم بشینیم و یادی کنیم از چیزهایی که موندگارتر از این تاریکی و روشنی هاست، از عشق، رفاقت و امید. حافظ هم سالهاست مهمون ثابت سفره یلداست. به او تفعل میزنیم چون حس میکنیم حرفاش عجیب با دل و زندگی ما گره خورده. پس چند ثانیه سکوت میکنم تا بریم سراغ غزل امشب از لسان و غیب حافظ شیرازی تا ببینیم در این شب یلدا چه پیامی برامون داره. غزل 37 از حافظ شیرازی. بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است، بیار باده که بنیاد عمر برباد است. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. چه گویمت که به میخانه دوش مست و خراب، سروش عالم غیبم چه مژده ها داده است. که ای بلند نظر شاهباز صدر نشین، نشیمن تو نه این کنج مهنت آباد است. تو را ز کنگره عرش میزنند صفیر، ندانمت که در این دامگه چه افتاده است. نصیحتی کنمت یادگیر و در عمل آر، که این حدیث ز پیر طریقتم یاد است. غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، که این لطیفه عشقم ز رهروی یاد است. رضا به داده بده و از جبین گره بگشای، که بر من و تو در اختیار نگشاده است. مجو درستی عهد از جهان سوس نهاد، که این عجوز عروس هزار داماد است. نشان عهد و وفا نیست در تبسم گل، بنال بلبل بیدل که جای فریاد است. حسد چه میبری ای سست نظم بر حافظ، قبول خاطر و لطف سخن خدا داده است. بریم ببینیم چی دستگیرمون میشه از این غزل از حافظ، ببینیم چه پیامی برای امشب من و تو داره. حافظ توی این غزل مثل یک پیر آگاه، مثل یک پدر هوشیار، مثل یک فردی که دیگه همه چیز و زیر و بم زندگی رو میدونه و سرد و گرم و چشیده، یه حرف مهم داره میزنه. این که دنیایی که ما روش حساب باز کردیم خیلی ناپایدارتر از اون چیزیه که فکر میکنی و اگر تمام دلمون رو به اون ببندیم حتما زمین میخوریم. توی بیت‌های اول میگه قصر آرزوها روی خاک سست بنا شده، یعنی هر برنامه ریزی، هر رویا و هر خواسته ممکنه با یک اتفاق ساده فرو بریزه. پس به جای این که تمام عمر رو خرج ترمیم و درست کردن یک قصر لرزون بکنیم، یاد بگیریم لحظه های حال رو در بیابیم و از فرصت های زندگی آگاهانه استفاده کنیم. و بعد میرسیم به این بیت معروف حافظ که حتما بارها و بارها به گوشت خورده. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هرچه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. حافظ با این غزل داره قهرمان واقعی زندگی رو معرفی میکنه، انسانی که زیر این آسمون آبی از هر چیزی که رنگ وابستگی میگیره آزاده، آزاد از حرص، طمع، شهرت طلبی، ریا و دلبستگی های فرج کننده. این غزل دعوتیه به رها بودن، دعوتیه به این که
ما صاحب ابزار و موقعیت ها باشیم، نه اینکه اونها صاحب ما باشن، نه اینکه شرایط بخواد برای من و تو تعیین بکنه که ما چی کار بکنیم، نه اینکه بیایم باطن خودمون رو با ظاهر دیگران مقایسه کنیم و به خاطر حرف دیگران بخوایم زندگی کنیم. و در ادامه صحنه میخونه رو میاره حافظ تجسم میکنه، جایی که در مستی معنوی فرشته عالم غیب بهش مژده میده که ای انسان، جای حقیقی تو توی این جهان رنج نیست. رنج رو من و تو برای خودمون درست میکنیم، غم و غصه رو من و تو برای خودمون درست میکنیم. میگه تو یک پرنده آزادی هستی که قرار اوج بگیری. صدایی از عرش آسمون میاد میگه که تو در دام این دنیا گرفتار شدی و خودتو فراموش کردی و داره یک تلنگر میزنه به من و تو برای آگاه زندگی کردن، برای بهوش زندگی کردن. و حافظ توی این قسمت از پیام در نقش یک راه بلد، در نقش یک کهنه سوار که مسیر زندگی رو رفته و خم و چمش رو بلده، میاد نگاه میکنه و یک نصیحت برای من و تو داره. میگه غم دنیا رو اونقدر هم جدی نگیر. میگه از این مهمتر این که این پند منو بهش عمل کن. و اون چیه؟ میگه قسمتی از زندگی دست ما نیست، در اختیار مطلقه و برای من و تو باز نشده. میگه پس به اون چه که رسیدی راضی باش و گره از پشیمانی باز کن. انقدر فکرتو تو گذشته نبر، انرژی تو صرف چیزهایی که واقعا در توان تو نیست نزار. الکی نجنگ با تقدیر و سرنوشت، نجنگ و با چیزی که در اختیار تو هست راضی باش. این فرق داره با این که من و تو بیایم دست رو دست بذاریم و تلاش نکنیم. داره میگه قسمتی توی زندگی ما هست که باب میل ما پیش نمیره. دقیقا مثل اون فروشنده‌ای که تو بازار منتظره که بارون قطع بشه تا بازارش پر رونق بشه، ولی اون کشاورز داره دعا میکنه که بارون بیشتر بیاد که محصولش پربارتر بشه. ما نمیدونیم اون حکمت الهی چیه، ولی هر کسی از زاویه دید خودش زندگی رو میبینه. ما همه جزئی از کل هستیم. و جلوتر حافظ یک پیام جالب دیگه داره. میگه بیوفایی دنیا شبیه یک پیرزنه. به یک پیرزن تشبیه کرده که میگه این پیرزن عروس 1000 تا داماد شده، یعنی با 1000 نفر عهد بسته و به هیچ کدوم وفادار نبوده. اینجا میخواد بگه اگر از دنیا و شرایط بیرونی ثبات و وفاداری میخوای و همیشه ناامیدی، باید ثبات رو در درون خودت بسازی. گل میخندد اما در خنده گل اثری از وفا نیست. زیبایی ها و لذت ها میان و میرن و اگر اونها رو ابدی فرض کنی، آخرش نوبت فریاد و ناله تو هم میرسه. و در پایان این پیام حافظ به حسادت هم یک طعنه‌ای میزنه و میگه همه چیز موهبت الهیه. لطف سخن و محبوبیت هدیه خداست. این یعنی به جای اینکه خودتو با دیگران مقایسه کنی و بسوزی، رسالت خودت رو پیدا کن و همونو زندگی کن. نقشی که خدا برای تو ترتیب داده اون رسالت توه و امیدوارم که همگی بتونیم اون رسالت واقعی خودمون رو تو این زندگی پیدا کنیم و بهش عمل کنیم. اینو بگم و برم. غم دیروز و پریروز و فلان سال و فلان حال و فلان مال که بر باد فنا رفت نخور. به خدا حسرت دیروز عذاب است. مردم شهر بهوشید، هرچه دارید و ندارید بپوشید و برقصید و بخندید که امشب سر هر کوچه خدا هست. روی دیوار دل خود بنویسید خدا هست، نه یک بار نه 10 بار که 100 بار. به ایمان و تواضع بنویسید خدا هست و خدا هست و
خدا هست. پوینده باشی و پایدار.